سلام دوستای عزیزمون، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین خوب و عالی باشید. امروز اومدیم به یکی از مکانهای دیدنی و عجیب از نظر معماری شهر زیبای یزد. اینجا دخمه زرتشتیان هست که در قدیم محل نگهداری مردگان و افرادی که از دنیا میرفتن بوده. همراه ما باشید تا این مکان دیدنی رو بریم و با هم ببینیم و توضیحاتی هم بهتون بدیم. در زمانهای قدیم همونطور که بهتون گفتم از دخمه زرتشتیان به عنوان محلی برای رها کردن مردگان استفاده می‌کردند، به این علت که در آیین زرتشتی خاک یک عنصر بسیار مقدس به حساب میاد و به این اعتقاد دارن که اگر کسی که از دنیا میره رو در خاک دفن کنن باعث آلوده شدن خاک میشه. برای همین دخمه هایی رو در بالای بلندی بالای کوه ایجاد کردن که حالا میریم بهتون نشون میدیم که از اون برای رها کردن مردگان و در واقع یه جوری دفن و کفن استفاده میکردن که البته 50 سال هستش که این آیین دیگه در شهر یزد انجام نمیشه. قبل اینکه به دخمه برسید در فاصله تقریباً 200 متری یک سری بناهایی رو میبینید که از خشت و گل درست شدن. به این بناها در آیین زرتشتی خیله بهشون میگن. حالا الان داریم میریم بهتون داخلش هم نشون بدم. ببینید دوره چندین اتاقک هستش. این خیله ها، این بناهایی که دارید میبینید در زمانهای قدیم هر کدوم مربوط به یک طایفه زرتشتی بوده و زمانی که یک فردی از اون طایفه از دنیا میرفته اون اقوام اینجا جمع میشدن، اون مرده رو غسل میدادن و مراسم مذهبی اینجا برگزار میکردن و میبردن سمت دخمه که اون بالای سمت کوه هست. دیگه بریم سمت دخمه و توضیحاتی هم درباره اون بهتون بدیم. برای اینکه به قسمت اصلی دخمه برسیم که اون بالاست، بعد این پله ها رو بریم بالا تا به قسمت اصلی دخمه برسیم. در اینجا جایی که الان دارید میبینید یک سری افراد بودن در اون زمان به نام نساسالارها که در اینجا اجساد مردگان رو بر روی زمین در واقع قرار میدادن، پارچه کفنشون رو باز میکردن و از محوطه دخمه هم خارج میشدن. دقیقا در همینجا که میبینید. بعد از اینکه تمام لاشه جسد توسط لاشخورها خورده میشه، استخوان‌هایی که باقی میمونده رو دقیقاً در همین چاه قرار میدادن و روی این چاه ها هم گوگرد و آهک میریختن که در واقع اینجا از بین بره و به اینجا میگفتن استودان یا همون استخواندان، جایی که استخوان‌ها رو قرار میدادن. شما فکر کنید در زمانهای قدیم اینجا چه خبر بوده و چه اتفاقاتی اینجا قرار گرفته. خب یکی از علتهای وجود دخمه این بوده که در زمانهای قدیم خیلی از بیماریهای واگیردار بوده، مثل وبا، حصبه، طاعون
و این باعث می شده که خب افراد زیادی در طول روز فوت کنن و اصلا خب جای این که بخوان دفن کنن نبوده و به همین علت اینجا می آوردن و اینجا قرار می دادن که در واقع از شهر دور باشه و اینجا از بین برن و حالا بعد استخونهاشو اینجا بذارن. دیوارها هم به قدری بلند بوده که هیچ کسی نمیتونسته اینجا رو ببینه. این دیوارها چه چیزایی که ندیدن. بعد اینکه دخمه زرتشتیان رو دیدید اومدیم به آتشکده بهرام، یکی دیگر از مکانهای دیدنی شهر یزد که در تقریبا مرکز شهر قرار داره. حتما بهتون پیشنهاد میکنیم که اگه به یزد اومدید اینجا رو ببینید. همین که وارد حیات آتشکده میشید یه حوض بسیار زیبا، یک ساختمان بسیار زیبا میبینید که بنای اون مربوط به 90 سال پیش هست که در میون درختان همیشه سرسبز سرو و کاج قرار داره. آتشکده عبادتگاه پیروان دین زرتشت هستش، محلی که جای نگهداری آتش هست. آتش هم یک نماد بسیار مقدس در آیین زرتشتی هستش. حالا الان میریم داخل آتشکده و بهتون آتشی که 1500 سال بیوقفه خاموش نشده رو بهتون نشون میدیم. در اینجا هم توضیحاتی در رابطه با دین زرتشت و این آتشی که الان میریم و بهتون نشون میدیم هستش. از اینجا میتونید وارد بخش اصلی آتشکده بشید. برای بیننده‌هایی که این ویدیو رو از سراسر دنیا میبینند و اطلاعاتی در رابطه با دین زرتشت ندارن، باید بگم که دین زرتشت یکی از کهن‌ترین ادیان جهان هست و زرتشت، همین فردی که میبینید، نخستین پیامبر این دین و بنیانگذار دین زرتشت هستش که حدود 1000 سال قبل از میلاد مسیح زندگی میکرده و این هم آتشی که 1500 سال هستش که بیوقفه روشن مونده. آتش در دین زرتشت یک جایگاه بسیار بالایی داره. البته اینطور نیستش که زرتشتیان آتش پرست باشن، بلکه آتش رو یک نمادی از نور الهی میدونن. اگر به آتشکده بهرام اومدید، به غیر این قسمت اصلی که دیدید، در بخش غربی یک موزه یا یک تالاری قرار داره. حالا الان میریم بهتون نشون میدم که یک موزه مانندیه و در اون میتونید خیلی اطلاعات جالبی رو به دست بیارید از سنت ها، آیین و فرهنگ دین زرتشتی. اینجا تالار و موزه زرتشتیان هستش در آتشکده بهرام. همونطور هم که بهتون گفتم و دارید میبینید، اینجا یک سری اطلاعات خیلی خوب از دین زرتشتی، آیینشون، سنت‌هاشون، نوع لباس پوشیدن و اون جشن‌ها و اتفاقاتی که در این دین در طول این مدت افتاده میتونید اطلاعات خوبی رو اینجا بگیرید و یک سری افراد هم هستن که اگر سوالی داشته باشید خیلی خوب اینجا در رابطه با دین زرتشت بهتون میگن.
دوستای عزیزمون، خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونم که مثل همیشه از ما حمایت میکنید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این دوتا مکان زیبا به ما تو قسمت کامنت ها بنویسید. هر جا هم که هستید مواظب خودتون باشید. تا ویدیو جدید، خداحافظ.